أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ميم زبر ما، فا ألف زبر فا، مفا، زادو زبر زن، مفازا. ميم زير مي، ها كڑ زبر ها، ميها. دال دو زبر دن، ميهادن. نون زبر نا، با ألف زبر با، نبا. تا دو زبر تن، نباتا. واو زیر وی، فا الف زبر فا، وفاق. قاف دو زبر کن، وفاقا. سا پیش سو، باو پیش بو، سبو. را دو زبر رن، سبورا. را زبر را، سین و پیش سو، رسو. لام دو زیر لن، رسول. شین پیشو، هاو پیش هو، شهو. دال دو پیش دون، شهود. قاف پیش کو، عین و پیش عو، قعو. دال دو پیش دون، قعود. واو پیش وو، جیم و پیش جو، وجوه. ها دو پیش هن، وجوه. حمزہ زبر آ، سا یا زیر سی، اسی. میم دو زیر من، اسیم. حمزہ زبر آ، لام یا زیر لی، علی. میم دو زیر من، علیم. با زبر با، صوت یا زیر سی، بصی. را دو زبر رن، بصیرا. خا زبر خا، با یا زیر بی، خبی. را دو زبر رن، خبیرا. را زبر را، حا یا زیر حی، رحی. قاف دو زیر قن، رحیق. شین زبر شا، ها یا زیر ہی، شہی. دال دو پیش دون، شہید. عین زبر عا، زوا یا زیر زی، عظیم. میم دو زیر من، عظیم. قاف زبر قا، را یا زیر ری، قری. با دو زبر بن، قریبا. کاف زبر کا، را یا زیر ری، کری. میم دو زیر من، کریم. میم زبر ما، جیم یا زیر جی، مجی. دال دو پیش دون، مجید. میم پیش مو، حا یا زیر حی، محیط. وا دو پیش تون، محیط. نون زبر نا، عین یا زیر عی، نعیم. میم دو زیر من، نعیم. یا زبر یا، تا یا زیر تی، یتی. میم دو زبر من، یتیما. یا زبر یا، سین یا زیر سی، یسی. را دو زبر رن، یسیرا. را پیش رو، و یا زبر وی، روی. دال دو زبر دن، رویدن. قاف پیش کو، را یا زبر ری، قریش. دو زیر شین، قریش. عین یا زیر عی، شین زبر شا، عیشا. تا دو زیر تن، عیشت. حمزہ لام زبر ال، میم و زبر مو، المو. حمزہ الٹا پیش او، المو. دال زبر دا، الموعودہ. تا پیش تو، الموعودۃ.